لابد سلام نمیاد گروه تواشی و کمپانی بین‌المللی مهراج که از بهترین گروه‌های تواشی در سطح میهن اسلامی توان اجرای برنامه دارد. بعد از اجرای تواشی شاعر اهل‌بیت سران السادات سید میرزا قرقویی عزیز حضور پیدا کردند و خدمت آقا رضا علیه السلام شعرخوانی دارد و مقالی رو توسط دو سید بزرگوار سید محسن بنی خاطری و سید رضا تقی‌الله خواهیم داشت. بر روی رضا شخص امامت صلوات و شافع ما روز قیامت صلوات. در شب ولادتش که شادند همه بفرست بر این روح کرامت صلوات. اجرای تواشی و افغانی توسط گروه بین‌المللی مهراج نظارتون از قاریان و حافظان قرآن کریم از قاریان خوب حرم مطهر هستند و احمدالله گروه مهراجی که از بهترین گروه‌ها در سطح میهن اسلامیش که انشاءالله برنامه زیباش رو در متن آقا امام رضا علیه السلام و مجموع اجرا خواهد کرد. باز هم مجلس میلاد با سعادت آقا امام رضا علیه السلام رو منور و مزین کنیم به ذکر صلوات و محمد و آل محمد. خورشید بی غروب خراسان سلام یا حضرت رؤوف